بسم الله الرحمن الرحیم. درس دیروز ما شما در کجا بود؟ در کنترل پنل کیبورد خواندیم نه؟ بعد از کیبورد خلاص کردیم، خود تشریح کیبورد خلاص کردیم، باز چی را خواندیم؟ اینمی خود کیبورد بخش سافت و تنظیمات چه خواندیم. اینجا قسمی که میبینی سه آپشن داشت. یکش چی نوشته است؟ The character repeat نوشته است repeat delay، یعنی همون مکسی که وقتی که ما کلید محکم میگیریم مکرر نوشته میشه، نه سایکل نه محکم میگیرم مکرر نوشته میشه. قبل از اینکه اول نوشته میکنه دوم و سوم و چهارمش در وقت نوشته کردن، قبل از اول و دومش دینامیک انتروال زمانی رو ما میتونیم اینجا کم و زیاد بکنیم. مثلا ما در اینجا شارتش میگم نه، حالا سعی که ما وقتی که اینجا نوشته میکنم یک چیزی مرتبه اول سعی چقدر تیز نوشته شد، اول اینجا یک مکس بسیار کم میکنه باز نوشته میشه. اما اگر من میره بگم لانگ، حالا سعی که من میره که بگم سعی که یک مکس دراز کرد این حال نوشته شد. صحیح است؟ همین رقم میایم پایینش ریپیت ریت چی کار میکنه؟ سرعت نوشته تکراری. فرض کنیم من یک حرف محکم میگیرم تیز نوشته کنه یا که سلو نوشته بکنه، یا اگر سلو بگم سلو نوشته کرده است. میبینی اگر تیز بگم، حالا اگر من اینو محکم بگیرم چقدر تیز نوشته میکنه. خب کارش نمی است. اینا میگم با تیز باشه دیگه، اینا میگم که شارت باشه. و اینی چی است؟ این می چشمک زدن کارسر کم و زیاد میکنه. اینجا اگر نم بگم این اتومات استارت میشه، اگر اینجا فاست بگم تیز میشه. من میگم اینجا باشه بچه نه قدر تیز نه قدر سلو. این بود درس روز گذشته. میم بالای درس نو ما امروز دلم است با شما یکم ما شما قرارداد ما قسم بود که اون جایی که مهم است امروز درس هم بودم نه تو بار جایی که درس بودم رقم ده 6 ماه خلاص نمیگیرم ما شما این دو دفعه پس یادم میاره. پس روز یادم میاره. میریم بالای فولدر آپشن. سعی کجا رو باز میکنی؟ اول استارت منیو کنترل پنل فولدر آپشن کلیک بکو، فولدر آپشن میاد اینجا. فولدر آپشن چی معنی؟ آپشن تنظیمات میگه، فولدر تنظیمات فولدر، یا که ما شما میگیم گزینه ها و تنظیمات فولدر میگیم. یک راهش چی بود که در استارت منیو برو کنترل پنل باز کو، فولدر آپشن کلیک کن. دیگر راهش چی است؟ هر فولدر را که باز میکنی باز کو، در کجا بیاد؟ تولز. صحیح است؟ اینجا چی نوشته است؟ فولدر آپشن. میبینید؟ صحیح؟ فولدر آپشن نوشته است. فهمیدیم به دو طریق آورده میشه نه؟ یکی از طریق تولز، یکی از طریق خود کنترل پنل. درست است؟ سعی کنم میرم نزدیک بیارم گوش. هر فولدر که باز میکنی باز کن. مثلا ما کامپیوتر باز میکنم باز کنم، اینی چی نوشته؟ تولز. کلیک اینجا چی نوشته؟ فولدر آپشن. اوکی؟ این طریقه آوردنش چی رقم باز میشه. یا که اگر این طریقه چیز خوشت نمیاد برو در چیز استارت منیو بیا در کجا؟ کنترل پنل. از کنترل پنل اینجا چی است؟ فولدر آپشن است. فولدر آپشن. تولز اشیا رو میگه، اشیا. خب اینجا بالا تو فولدر آپشن وقتی کلیک میکنیم چند گزینه داره؟ سعی که اول یک تب، دو تب، سه تب داره. تب آخرگیش نمیخوانیم. درست است؟ صرف اینمی تب اولگیش بسیار مهم است میخوانیم و تب دومگیش هم دو سه کماندش مهم است. امروز بخشم درس میدم بس. دیگهش هم میشه که درس بودم یاد دارم، نمیگم یاد ندارم، اما ذوق مهم نیست بخشم. درست است؟ درست است؟ خب میام سر جنرال خواهی چی کار میکنن. اینی خط میبینین تو خط آمده این اینجا میبینی، این اینجا تا اینجا نوشته است براوز فولدرز، باز نمودن فولدر چی رقم باز بکنیم. صحیح است؟ اولش نوشته است دو گزینه داریم. گزینه اولش open each folder in the same window، هر فولدر در یک چی باز کن، در یک کلکین باز کن، در یک ویندو باز کن. دیگه چی نوشته است؟ open each folder in its own window، هر فولدر در کلکین خودش باز کن. اگه ما این بالاگی را بگیرم بیایم چی بگم؟ اپلای و بیایم اوکی بگم. صبر که من این حساب کتاب دیگه رو خلاص بکنم. سایکل ثبت شده رئیسا. سایکل جان اینا ما چی گفتیم که هر فولدر در خودش یه داره نه در یک چیز باز کن. یک ما کامپیوتر رو باز کردم، درایو دی رو باز کردم، میبینی کلش هم یک دانه است نه؟
دسکتاپ باز کردم تا اینجا پیش آمدیم اما کلش چی است میبینید یک دانه است نه در یک کلکین است خب ما پس میرم در تولز در فولدر آپشن چی میگم هر کدامش علاوه باز کن میگم اوکی اینا رو سعی کن ما چی رو باز میکنم ما کامپیوتر باز درایو دی سعی کن ما کامپیوتر رو پیش سر است سیس این دیگهش در اینجا دیگه باز شد دیگه کلکین این دیگهش در اینجا دیگه کلکین میبینی و سه کلکین باز شد درست است فرق بینشون فهمیدین اولگیش کلش تام یک دانه باز کردم میره بک میشد نه دومگیش بک نمیکنه چه کدا در فولدر رو جدا کنه باز میکنه دیگه فهمیدین نه میرم خب پیش گفت کلیک آیتمز از فالوز در کلیک کردن خیلی رقم تنظیمات داری میگه یکی نوشته سینگل کلیک تو اوپن آیتم دوم نوشته دبل کلیک تو اوپن ان آیتم اول سینگل کلیک چی کار میکنه اگر ما بیایم دبل کلیک مارک بتوم وقتی که ما اینجا میایم یک فولدر فکر کنم بگیرین وقتی که ما اینجا میایم یک مای کامپیوتر یا یک مای فولدر یک چیز رو باز میکنه یک فولدر سعی که ما دبل کلیک میکنم بیا دیگه دبل کلیک میکنم چی میشه اینو سعی کنه دبل کلیک میکنم مای کامپیوتر چی میشه باز میشه اینه دبل کلیک باز شد نه یا مثلا ما میخوایم یک چیز دیگه رو باز کنیم اینجا مثلا دبل کلیک میکنم باز میشه اما اینجا چی میگه بخشد سعی کنه the tools folder option چی میگه بخشد این پایانگیش میگه single click to open an item point میگه در یک دونه کلیک با ما بازش بکن میگم اوکی خیلی اینا رو سعی کن در پایان هر کدومش سعی کن مثلا کامپیوتر یک کلیک میکنم کامپیوتر رو باز میکنم درست است کجا میره میگم بس بخشد سعی کن the single click to open an item درست این چی کار میکنه در یک کلیک فولدر آواز میکنه اگر ما دبل کلیک انتخاب بکنم یک فولدر چی میکنه دبل کلیک باز میکنه علی جان پشت چیزا نگیر سعی کن اینی وقتی که ما سینگل کلیک میکنم دو آپشن داره در سینگل کلیک اما دبل کلیک یا هیچ آپشن نداره میبینی خب میگم خیلی سینگل کلیک آپشن اولش چی است underline icon titles consistent with much my browser underline icon when خب اگه اینی بالاییش مارک بتم اینمیال سعی که کلاگش چی داره زیر خطی داره میبینی هر کدوم زیر خطی داره صحیح است اگه پایانگیش مارک بتم میگم اپلای تا زمانی که من این ماوس بالاش نبرم زیر خطی نمیاد پایانش میبینی فهمیدی اگه بالایش مارک بتم بگم اپلای کلش اتومات یک زیر خطی یک در پایانش میاد اگه که ما پایانگیش انتخاب بکنم بگم اپلای چی میکنه تا ماوس بالاش ببری یا خط میاد پایانش ماوس که نبری خط مات نیست صحیح است فهمیدین یار داره فهمیدی اشتباه فهمیدی جان میایم خط پایان اولش هم فهمیدین دوم سوم این تا اینجا خب خیلی مشکل نداره فهمیدین میایم در نویگیشن پین این چی است خیر اینی اگه مارک داشته باشه شو آل فولدرز سعی کنه مارک نداره خب ما وقتی که مای کامپیوتر رو باز میکنم در کلیک باز شده مای کامپیوتر رو باز میکنم اینی جو سعی کنه چی است صرف اینی گپا است اینی پایان باز یک دیسه دارم فولدر کوئی دیگه نیست اگر ما بیایم در تولز و در فولدر آپشن و این شو آل فولدرز مارک بتم بگم اوکی میبینی نه بسیار کالبین کنترل پانل اینی دی وی دی اینا آمد خطیش یا اینی ها صحیح اینا آمد ما پس میرم در فولدر آپشن در جنرال چی میگم دون شو این نشان نتی پس این مارک از بین میبرم میبینی بسیار کالبین اینا کلش گم شد صحیح با چی رقم با اینجا سعی کنه کلیک بکن میاد این چی هست چی میگم باز بخش صحیح حالا خوب گوش بکن یاد بگی باز داخل وقتی که این رکورد استارت کردم باز بخش میگم اون رکورد چه داره خب سعی کن کاری چی بود در فولدر آپشن اینی اولگیش اگر مارک میداده شو آل فولدرز تمام فولدرهایی که داخل با داخل است نشان میده با ما شما در کجا نشان میده در اینی بغل صحیح اگر که میره مارک از بین ببرم این فولدر کارا یک شده داخل دیگهش میندازه صرف سیت ما نشان میده صحیح این سعی کنی سیت اپلای میگم حالا کلش نشان میده میبینی دی وی دی کلش حالا ما که مارک از بین میبرم میگم اپلای میبینی پس جمع شد کلش فهمیدین اینو باز تکرار میکنم مارک بته تو کمی خدا پاس بگی این ما میره نزدیک بخش میارم سعی کن ما اینو مارک میتم اینو میایم میگم اپلای
اینجا میبینی فولدر زیاد شد. سعی کن مثلا داخل دسکتاپ این قدر فولدرهای دیگه است. این درایو دی ماچ این چیزای دیگه است. من این مارکش پس از من میبره میره گم میکنه خلاص. میبینی اون. صحیح است. دسکتاپ اینجا آورد. داخل فولدرهای دیگهش نیاورد مثلا. یا که کم کرد. کل فولدر نشان میده. اگه میگم فولدرهای مهم این بخش نشان میده خلاص. درست است؟ خب اگه پس مارک بتونم تمام فولدرهای ما شما را نشان میده. از نامش هوایده است. شو نمایش بده آل فولدر تمام فولدر. میم پایان. automatically expand to current folder. چی معنی؟ سعی کنه. این اول مارک داره فعلا خب. میگم اپلای. فکرتون بگیرین دقیق باشه. من اینو پس ضعیف چی بکنم خوردش بکنم. من میایم مای کامپیوتر آواز میکنم از داخل مای کامپیوتر یک چیز چرا کار نمیکنه. مای کامپیوتر آواز میکنم از داخل مای کامپیوتر درایو دی آواز میکنم. باش کدام یک چیز باز شما نه. خب درایو دی آواز میکنم از داخل. باز مثلا میایم اینجا این آواز میکنم. سعی که زمانی که من این آواز میکنم نه اینجا اتومات چی میکنه؟ اینمی چیزا رو میبینی کل فولدرها اینجا نشان میده. تمام فولدرها دانه به دانه داخل یک فولدر داخل فولدری که ما میشم اونم داخل هم فولدر میشه نه. میبینین اتومات داخل هم فولدر آمد. نگرفتین هدفم؟ گرفتم. سعی کنه آل ما سعی کنه ما میایم اینا مای کامپیوتر آواز میکنم. این درایو آواز میکنم. اتومات داخل درایو است. ما میایم یک فولدر که دیگه را داخل درایو آواز میکنم مثلا اینیرا. میبینی اتومات داخل هم فولدر شد. اینجا همه باز شده میره. همین رقمی که من اینجا فولدر آواز میکنم در این بغل هم فولدر چی میشه؟ باز شده میره. سعی کنه ما داخل سکن چی میشم اینیرا چی آمد داخل سکن شد. آفرین داخل اینترنت میشم اتومات این بغل هم چی میکنه اینترنت آواز میکنه می نشون میده. میبینی ما میایم اینجا داخل این چیز دیگه میشم اتومات اینجا اینجا چی میشه آواز میشه. میبینی چه آواز شد. اما اگه ما بیایم که انمی رو در فولدر آپشن انمی automatically expand to current folder مارکش از بین ببرم و اپلای بگم اینا رو سعی کنم. حالا خود دیدین چقدر فولدر آواز شد. حالا من میایم در مای کامپیوتر میایم درایو دی رو آواز میکنم. میبینی کدام فولدر آواز شد؟ دسکتاپ کدام فولدر آواز شد؟ نشد نه؟ هدف گرفتین؟ حالا سعی اینجا ما مثلا پر دهنی نشد آواز نه؟ نه. این مادام اونجا آمده. هیچ کدام تغییرات نیامده اینجا. پس ما از این نتیجه را میگیریم که اگر که ما اینمی اتوماتیکال اکسپاند مارک بودم در این بغل در فولدری که ما بترایم اونم فولدر آواز کرده میره. اگر ما میره مارک نتم هیچ گپ نیست. صرف اینجا آواز میکنم خلاص. اینا یک دفعه دیگه خلاص تشریح میکنم. از این سر تا آخر خلاص اینم چیزی که خواندیم امروز. ما امروز چی را خواندیم؟ فولدر آپشن. در کجا در میتونیم از طریق کنترل پنل اینجا نوشته فولدر آپشن وازش بکنیم یا هم که طریقه آسان‌تر دیگه از طریق هر فولدری را که باز بکنی اینجا چی نوشته است؟ تولز. باز می فولدر آپشن. درست است؟ خب دیگه اینی اولش چی کار میکرد؟ اگر اول اینی اوپن اچ فولدر این سیم ویندو مارک می داشت تمام فولدرهایی را که ما باز میکنیم کلش در یک ویندو در یک کلکین باز میکرد. صحیح؟ سعی کنم ما در داخل این را باز میکنم. میبینی کلش داخل یک کلکین است. این را باز میکنم کلش داخل یک کلکین است. زمانی که من این دومگیش مارک بتم هر کدامش در کلکینک‌ها یا در پنجره‌های علایده آواز میکنم. میبینین دو پنجره سه پنجره. صحیح؟ این میرقم باز کرده میره در پنجره‌های علایده. هر فولدر در پنجره علایده باز میکنن. اولش کارو میکرد هیچی میکرد در یک کلیک هر چیز خاصه باشیم باز میکنن. اینی اندرلاین میگرفت خط میگرفت و اینی تا که ماوس نمیبری خط نمیگرفت. وای دیگه در دبل کلیک باز میکنن. در فولدر که ما بخوایم چی میکنن؟ در دبل کلیک تا که دبل کلیک نکنیم باز نمیکنه. در سینگل کلیک باز نمیکنه. نویگیشن پنج چی کار میکرد؟ زمانی که اگه شو آل فولدرز مارک میداشت تمام فولدرها رو در بخش اکسپلور ما نمایش میداد اینجا. درست است؟ اگر مارکش از بین میبردیم فولدرهای چی رو نمایش نمیداد. میبینی جمعش کرد پس. وای چی میکنه؟ اتوماتیکال اکسپاند نفهمیدین که داخل آل فولدر که میشیم از آن بغل اونم داخل هم فولدر میشه. در بخش ویو دو سه آیتمش بخشم درس میدم بس زیاد چیزاش مهم نیست بخشم که من درس میدم. درست است؟ اما چیزایی که مهم است ما بخشم درس میدم. یکی اینی سعی که جنرال داریم، ویو داریم، سرچ داریم. صحیح است؟ جنرال چه فهمیدیم؟ میایم در ویو. در ویو چی نوشته اینجا؟ The hidden files and folders.
چیزی که با شما مهم است چی است؟ اکثر اوقات اگه فلش که میزنیم این همین چیز شما گم میشه، این فایل های شما هایت میشه، گم میشه، فکر میکنین فلش تان خالی است. در فلش نشون میده که پر است، همون شما فایل پیدا کردن نمیتونین. از اینی رو باشون یاد میتونیم چه قسم پس فایل از طریق از هایت بکشین و چه قسم فایل چی بکنیم. این دیگه یادم داده بودم. چه قسم فایل تان هایت نباشه بس. سعی کنه. اینی منطقه هایدن فایلز اند فولدرز. ما اینی یک فولدر جور میکنم. فولدر خودم میایم هاید میکنم. هاید کردن خیالتون ندادم نه؟ صحیح است. هایدین کلیک میکنین. اوکی. فولدر هاید شد نه؟ فولدر گم شد خون. درست است؟ چه قسم اینا من فولدر رو پس پیدا بکنم؟ ما میایم در تولز، در فولدر آپشن، در ویو. چی میگم؟ یکی نه دو کامند داریم اینجا. ها دو آپشن. یکی نمیشه don't show hidden files، دیگهش نمیشه show hidden files. وقتی که ما don't show را مارک بتم اینجا فولدرهای گم شده را، فولدرهایی که ما پنهان کردیم نمایش نمیده. اگر ما شو بگم چی میکنه؟ حالا ما اپلای میگم میبینیم فولدر چی کرد؟ فولدر پنهان شده را نمایش داد. درست است؟ فهمیدین؟ ها. صحیح است؟ صحیح. خب. خب. و دیگه اینی زمانی که در داخل فلش میگم چیز شما گم میشه، نه عملی نیست ما با شما عملی کار بکنم. نه او تا که بعضی وقتا ویروس میزنه ها فلش ما شما را با صرف در وقتی که اینجا میای در تولز، در فولدر آپشن، در ویو، صرف زمانی که تو میگی شو هایدن فایلز اند فولدرز، صرف در این صورت چی نمیکنه با تو نمایش نمیده فلش ترا. باز تو چی میکنی؟ اینی سه کامندی که در پایانش نیست هر کدامش کارهای علیحده انجام میده، اما شما عمده بفهمید به شکل عمده. این هر سه هم چی میکنی؟ مارکش از بین میبری، میگی یس. مارکش که از بین بردی باز اپلای میگی، تمام فولدرها میبینی نه؟ تمام فولدرهایی که پنهان است تمامشن. این دیگه تا بالا نبود نه؟ تمامش به تو نمایش میده. پس که هر سه را مارک بدی، سه دانه پایان نمی هایدین فولدرز. پس چی میکنه اینا؟ اونم هر رقم فولدر یا پایی که داری حتی هم فایلای داخل سیستم به تو نمایش میده. خب بعضی وقتا بازم میگم فلشتون اگه ویروس میزنه فکر میکنین که بیخی چی نیست داخل فلش. اما شما چی بکنین؟ بیاین در ویو اینی را بگین شو و این هر سه را مارکش از بین ببرین. درست؟ بعد از او باز کار میکنم وقتشون میبینین که وقت آمده فلشتون چیزایش. خب اینی بود یک جای مهم از داخل فولدر آپشن ویو. درست است؟ ما این میان کل میرم میفهم که هر کدام یمی چی کار میکنه. کلش دانه دانه میفهم. اما نیاز نمیبینیم که میره شما یاد بدم. ضرورت نیست. وقت ضایع میشه. هیچ نیاز نیست. مثلا من یک کار بسیار چیزش میگم که امی شما نگین که چیز است. مثلا این چی کار میکنه؟ دیسپلی فایل آیکن آن تمبنیل آن. اگه این مارک داشته باشه حال سعی کنیم اینجا اینی چیزا که نشان میدنه ما مارکش از بین میبرم. سایکو حالا من اینو مارک دادم نمیبینی؟ حالا اینو به این شکل نشان میده به شکل تصویر. من مارک میره از بین میبرم به شکل چی نمایش میده؟ به شکل این تو داخلش هم میفهمی که چی است. خبردار نشان میده. خبردار بکوه. یا مثلا این دیگه چیکار میگه؟ always show minus on minus on اگر مارک بودی همیشه این مینوی که اینجا نیست میبینی اینجا تولز که پاس نمایش میده. مارک رو از بین ببر این مینو رو اینجا پاس میاره. صحیح است؟ اینمی رقم اینمی کاراکای جزئی رو میگم. نیاز نیست که وقت چی بود. خب در داخل تولز
چیزی که ما یاد گرفتیم جنرال بود و در ویورم اینمی های دیگه پار یاد گرفتیم مهم است ها. دیگه چیزایی که در پایان و بالاست مهم نیست ها. خب در سرچ چیز نیست. ما یاد ندارم با چیم سرچ. با ما کار نیومده تا بالا میریم پیش. خب دیگه چی درستون بدم؟ کنترل پانل ماوس درستون بدم. ماوس صرف این ماوس کلیک بکنید. ماوس رو میفهمید دیگه از کجا میاد. از داخل کنترل پانل بالای ماوس کلیک بکنید. یعنی بوتن اولش امشب وقتم درس بدم. یعنی 3-4 دانه دیگه را سبا شد. درست است؟ ماوس بیشتر گپاکای ساده داره ماوس. از این میشه جور کرده که هم دبل کلیک و این چیزاشه. ایو صرف سرعتش میشه بس. دیگه چیز نمیشه. سعی کن. هیچ نمیشه است. بوتن کانفیگریشن. Switch primary and secondary buttons. ما که primary داریم میگه secondary. primary چی مانا؟ اولیه. secondary دومی. یا که بگم که یکش امر میکنم دیگهش گفتم گزینه رو میارم. کلیک ما شما چی میگم با زبان عام؟ کلیک چپ راست. اینی اگه مارک بتی وظیفه کلیک چپ طرف راست میبره. وظیفه کلیک راست طرف چپ میبره. صحیح است؟ مارک میتونم معلومه چی میکنم؟ ما چی که ما کلیک طرف چپ بکنم کار نمیکنه. مجبور هستم این کلیک بکنم. صحیح است؟ وظیفه را چنج میکنه بس. فهمیدی نگه پا؟ یا نه فهمیدی صحیح؟ صحیح کول ما مثال زنده باشتم کار میکنم. صحیح کن؟ نه اینجا ما باید چی کار بکنم که ریفرش بیه؟ کلیک طرف راست بکنم نه صحیح کوله؟ اینه خوب صحیح کنه ماوس ما اینه. کلیک طرف راست کردم چی آمد ریفرش؟ مگه مال چی میگم؟ میگه میره جایش تبدیل بکن. صحیح کوله؟ حالا کلیک طرفی راست بکنم؟ نه مجبور کلیک طرفی چپ بکنم تو ریفرش بیاد. فهمیدی جایش چی کرد؟ کارش تبدیل کرد. خب این چه کار میکنه؟ دبل اسپید سعی من جو که دبل کلیک میکنم یکم نفری که نام میباشه مشتاق میبینه باشه رفت سعی کن اینمی دبل کلیک میکنم اینجا نه دبل کلیک کردن یکم نفری که نام میباشه بسیار سلو دبل کلیک میکنه تیز دبل کلیک نمیکنه میبینی ما داد که سلو دبل کلیک میکنم بازم واز میشه سرعت چه میتونه از اینجا جور بکنی سلو یا فاست ما سلو را میگیرم سعی کن اپلای میگم ما چقدر تیز ولی چقدر سلو دبل کلیک میکنم واز میشه میبینی بسیار سلو دبل کلیک واز شد سعی کنه صحیح اگر ما تیز بگم میره سعی کنه خوب سعی تیز میمونم میشه این اپلای میگم سعی کنه این دقیقه تیز واز میشه اما یک کم اگر سعی کنه واز نشده ببینه اگر میره تیز سعی کنه چی میگم سلو حال چی میکنه واز شد سعی کنه واز شد نه خب فهمیدین اینم سرعت دبل کلیک است کلیک آن چی کنم چی مانم تورن آن کلیک چی گفته آیلند درنگ ویدان دار نیم کار چی است ما اینه میره میگیرم این طرف میارم نه سعی کنه میچسبه میبینی ما کلیک ایلا کنیم آگه نه چسبیده اوکی اگر میره مور چسبه ببرم حالا که ما یک سو دیره محکم بگیرم نه نخمی هم که ایلا کنم نمیچسبه پس میره طرفه سعی کنه سعی کن دستی مرا میلش میکنم خراق پس میره در جایش اگر ما ایره مورک بتم موزی مورا چی میکنه شریش دارو میکنه چی میگی تو چی میگوشی آفرین حالا ما ایره کش میکنم این طرف سعی کنه ایلش میکنه موز ایلا کدیم آگه نه او دوی چسبیدگی است کلیک کردی پس ایلاش میکنه فهمیدی؟ فهمیدی؟ رشته میتونی بچسبونی یا جو این شکل محکمش بگی؟ شکل محکم گرفته نه؟ کش کی طرف؟ بوده کش کده نه؟ هر جایی که بخوای ببرش پس یک کلیک کلیش میکنی اوکی؟ خواه در ستینگ چی هست؟ ما نایدیم ستینگ چی دارم؟ در ستینگی چی هست خواه؟ اینمی وقتی که تو اینا کش میکنی چند ثانیه باید صبر بکنی تا بچسبه اگر بگوی که لانگ یعنی بسیار باید صبر بکنی زیاد میگم اوکی میگم اپلای حالا سعی کنه این رقم میگیرم پس کلیش میگیرم ایلا میشه باید اینجا چی بکنم یک کمی وقت زیاد کار بگیرم این بعد از این وقت میچسبه اما ما اگر بیایم شارت بگم نه یا شارت میگم همین گرفتم میچسبه سعی کنه گرفتم چسبید صحیح
نفهمیدی؟ فهمیدم اما اندازه که در چند ثانیه بچسبه تیز بچسبه یا ناوقت بچسبه یعنی دیر بگیری کلک فشار یا آفرین در کم وقت بس اینی بود باتنس شو ساعت تماش 41 دقیقه بس است نه اگر زیاد شد شما یاد نمیگیری با ما گپ نیست ما گفتم تو پس اینا رو با درس دادم میرم. گویی ویدیو تا قد بگو ویدیو تا هم کوتاه باشه بس نمیشه. پرکتیس کنید.